پس الان اون حاله رو چی کار کنیم؟ هیچ کار نمی کنیم. چی کار کنیم؟ همونطور که قبلا بود الان هم همونطور میشه. الان هم همینطور میمونه یعنی چی؟ شما فراموش کردین که به به خاطر اون خواستگار حماقت تو رومی اون اتفاق افتاد. از این به بعد بیشتر حواست باشه و دقت کن. نفیس بپرسه چه جوابی میخواین بدین؟ چه جوابی میدیم؟ اگه بپرسه همونو میگیم. هرچی اتفاق افتاده رو میگیم و تمام. این که تقصیر من یا کس دیگه ای نبود. بذار اون دختر تو اتاق مامان بمونه. مامانم همش دلنگران اونه. اینطوری اونم از دستش راحت میمونه. در ضمن مامانم همیشه مریضه و حالش بده. اینطوری حال حواسش هست. وگرنه مجبور میشی پول خرج کنیم و پرستار بگیریم.